ساعت 6 صبح روز جمعه 9 دی 1401 داریم میریم به سمت یه دژ تقریباً کمتر شناخته شده نزدیک شیراز. حدوداً 40 کیلومتر با شیراز فاصله داره. قبل از اکبرآباد کوار هست، نزدیک روستای بورکی. از قبلا با آقای قناعتی سرپرست یکی از تیم‌های کوهنوردی کوار هماهنگ کردم که بریم با همدیگه و این دژ باستانی و قدیمی رو ببینیم. منطقه کوار به خاطر وجود دره‌های زیاد و عمیق مکان مناسبی بوده برای ساخت دژهای کوهستانی. اینجا از مناطقی بوده که توی دوره ساسانی بین دو شهر اردشیرخوره و استخر بوده و از این مسیر برای رفت آمد از شهر استخر به اردشیرخوره و بندر سیراف استفاده می شده یا حالا برعکس. خود کوار هم به خاطر آب و هوای خوب و وجود رودخونه قره‌آغاج برای کشاورزی و باغداری هم منطقه عالی بوده که همین الان هم با وجود کم آبی کشاورزی و باغ‌های زیادی داره. فرصت الدوله شیرازی توی کتاب آثار عجم که اواخر دوره قاجار نوشته شده در مورد بلوک کوار نوشته: بلوک کوار در سمت جنوب شیراز واقع است و آن بلوکی است خوب و خرم، نواحی بسیار دارد و بساتین بیشمار. میوه‌هایش را از کمال وفور چندان بهایی نیست و هندوانه آن معروف و مشهور است، بادامش نیز وفور. اینجایی که داریم میریم به قصر قباد معروفه و قله هم قله قلات بهش میگن و به خاطر همین دژ قلات هم بهش گفته میشه. احتمال میدن که قباد یکی از حکام محلی این منطقه بوده که این دژ رو روی قله قلات توی دوره ساسانی ساخته. توی ایران دو مدل دژ وجود داره، یکی دژهایی که توی دشت ساخته میشه و یکی هم دژهای کوهستانی که مساله این دو مدل هم با هم دیگه کاملا متفاوته. مساله دژهای کوهستانی بیشتر سنگ و ساروج و ملات گچ هست و دژهایی هم که توی دشت ساخته میشه بیشتر خشت و گل و گاهی هم سنگ توی اونها استفاده میشه. دلیل ساخت این دژها به غیر از اونایی که نظامی هستن بیشتر برای امنیت در زمان حمله دزدها و غارتگران بوده. همینطور که الان این اتفاقها میفته اون زمان هم افرادی بودن که به روستاها و شهرها حمله میکردن و غارت میکردن اونها رو و به خاطر جلوگیری از این اتفاقات توی مناطق تسخیرناپذیر دژهایی رو درست میکردن برای این مواقع که ازش استفاده کنن، یا حالا توی دشت بوده که قلعه‌ای که توی دشت درست کنن یا جایی که تقریبا سخت بوده دسترسی بشه. تقریبا اوایل دوره پهلوی بود که دیگه بیشتر جاهایی که توی دژ زندگی میکردن به خاطر برقراری امنیت اومدن خونه ها رو خارج از اون درست کردن که یه نمونهش دژ ایزدخواست هست شمال فارس که قبلا ویدیوش رو درست کردم. خود شیراز هم تا زمان حمله آقا محمد خان قاجار به شیراز دورش برج و بارو بوده و وقتی آقا محمد خان حمله میکنه و شیراز رو تصرف میکنه برج و باروی شیراز رو خراب میکنه. این غار هم توی مسیر دسترسی به دژ هست که 3 تا حوض رو داخل سنگ تراش دادن که آبهایی که از سقف میچکه رو داخلش جمع کنن و استفاده کنن. احتمالاً هم مربوط به همون دوران ساسانی میشه. این قسمت هم همون راه اصلی بوده که میرفتن وارد قلعه و دژ میشدن. مشخص پاکوبی که درست کردن.
این چاه سنگی هم پایین دژ ساخته شده، احتمالاً برای مصرف آب نگهبانای دژ توی قسمت پایینی ساخته شده. یه احتمال دیگه هم در مورد چاه اینه که شاید یه راه مخفی بوده برای که سریع وارد و خارج بشن از این قسمت که توی مواقع ضروری ازش استفاده کنن. آثار سنگچین قسمتی که مخصوص نگهبان هم بوده هنوز وجود داره که دقیقاً بالای چاه سنگی این قسمت رو درست کردن و نگهبانی میدادن. بابام، احسان، ایمان، آقای قناعتی هم از دور داره میاد راهنمامون. ارادت. این قسمت ورودی اصلی دژ هست که دیگه از اینجا به بعد هیچ چارپایی نمیتونسته وارد دژ بشه و افراد باید تک تک میرفتن بالا تا میرسیدن به اول تونل و راه پله که میرفتن دیگه توی قسمت اصلی دژ. این قسمت دیگه یه خورده دست به سنگ داره. یا خدا، ولی مشخص همون قبلا هم درستش کرده بودن. این هم سنگ چیناش، اونم ایمان. اولین تونلی که میرفته به سمت دژ اون بالا که توی سنگ کندن دیگه. بریم از اینجا بالا. یه رمپ هم اینجا داره و باز پله میخوره میره بالا. شیبه این یکی یه بیشتره. بالاش خوبه. تقریبا شبیه همون قار چرپله. نسبتا یه هم جدید زدن دیگه. نمیدونم قدیم چی جور میرفتم بالا. خیلی بوده بند داشتم مردمه چیزی بوده من چوبی بوده.
توی مسیر تونل دوم بالای پله 20 یه راه مخفی وجود داره به داخل دژ که حدوداً 6 متر طولشه که از طریق یه چاه وارد میشه به داخل دژ. وقتی از پله من بالا اومدم اصلا متوجهش نشدم، چون شیب پله ها زیاده، حدوداً 70 درجه هست، دیگه نمیتونی بالا رو نگاه کنی و فقط باید حواست باشه که یهو بر نگردی پایین. اینم نمای پشتی قصر قباد. آب انبار فکر کنم. آب انبار. نه تا آب انبار تو اون قصر قلعه هست، قلعه قباد، دژ قباد. یه سریاش تو سنگ کنده شده که این یکیشه، میبینید تو سنگ کنده شده، سقف هم نداره، ولی یه سریاش دیگه سقف دار که حالا سقفاشون ریخته بعضیاش. الان این یکی سقف داشته، بازم اینم تو سنگ کنده شده. مشخصه دیگه پایینش کاملا تراشیده شده، بالاش هم که دیگه سنگ و ساروجه. از این تعداد آب انباری که اینجا ساخته شده بوده مشخص میشه که تعداد افرادی که اینجا زندگی میکردن زیاد بوده. دلیلی که از خونه‌های قدیمی که اینجا بوده چیزی نمونده اینه که قرار نبوده همیشه اینجا زندگی کنن و فقط یک سری خونه‌های موقت بوده که اگر زمانی امنیت اونها توی خطر میافتاده به این دژ پناه میبردن. ولی آب انبارها چون سازه‌ای بوده که باید مقاومت بالایی داشته باشه تا حدودی تا الان سالم بودن. دلیلش هم اینه که توی سنگ کنده شده و توی تعدادی از اونها از سنگ و ساروج استفاده شده. ساروج هم که یه نوع ملات قدیمی شبیه به ملات سیمان امروزیه که توی ساخت یک سری از سازه ها ازش استفاده می شده. اگه دقت هم کنید برای درزگیری هم از قیر طبیعی توی قسمتی از آب انبارها استفاده کرده بودن. این آب انبار با بقیه فرق داره و همونطور که می‌بینید به صورت گنبدی ساخته شده. قسمت مخزن اون به صورت مربعی داخل سنگ تراشیده شده و قسمت بالایی هم که با سنگ و ساروج ساخته شده. توی دوره ساسانی بود که اولین بار تونستن با استفاده از گوشواره سقف گنبدی رو روی پایه مربعی درست کنن که اولین گنبد هم مربوط میشه به کاختج دختر فیروزآباد که به دستور اردشیر پاپکان ساخته شده. لینک ویدیو کاختج دختر رو هم میذارم آخر ویدیو، اگر دوست داشتید میتونید اون رو هم ببینید. بعد از دوره ساسانی هم توی دوره اسلامی گنبد مسجدها رو با الگو برداری از همین سبک معماری ساسانی طراحی و اجرا کردن. ابهت این کوه از بالا شگفت انگیزه. 4 طرف با پرتگاه هایی که حدود 50 متر ارتفاع داره دسترسی و دستاندازی به این دژ رو غیر ممکن کرده بوده. از این دژ تا دوره های اسلامی هم استفاده می شده و می تونسته امنیت اهالی این منطقه رو تأمین کنه.
خسته نباشید همگی. قربان شما. آقا خسته نباشید. زحمت کشیدید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و لذت برده باشید. یه ویدیو هم میذارم این بالا، غار 40 پله سیون. این ویدیو هم برید حتما ببینید. دمتون گرم تا ویدیو بعدی. فعلا.